اینی وقت روز که میشه دیگه فقط یک تعداد نهایت عجله میکنن که زودتر خدا دمی خانه برسانن، دمی پالی دسترخوان بشینن. خدا واسه یک چیزی را که پروردگار حواله کرده با اونمو روزه خدا افطار بکنن. اما یک تعداد دیگه اونمو فضا را یک طرف میمانه، به فکر ازی است که اینمی کارم صحیح باشه که من یک چیز باید پیدا بکنم. یعنی هر کس در دل خود یک چیز داره و هر کس در عالم خود گپای داره. اونم بوده. به هر حال سلام و گزارش ویژه افطار در وطن روز ما خوش آمدیم. تا چند دقیقه دیگه روز سوم به پایان میرسد. کی بی‌حوصلگی کرد، کی جنگ کرد، کی قار کرد، کی صحیح عبادت کرد، کی روزه گرفت، کی نگرفت. خب هر کس هر چی که کرد به خود کرد، به کسی دیگه نکرد. به هر حال ما آمدیم به جایی که از کوچش یک دیگه عشق میداره. اونجا کوچه عاشقان و عارفان است، اونجا هم کوچه خرابات است. از کوچه علی رضا خانش بگویم، سر کوچه شوربازها رو گپ بزنیم. اون طرفتر باغ قاضی که یک عالم گپ او داره و در کل رمضان هم دیگه دمی. شهر کونه کابل از دکان صوفی صاحب اشخری هنوز در او حد نشدیم دیگه که گپای داشته باشیم. یک شخصیت بود، یک بزرگوار بود، یک شاعر نامدار بود. امروز هم اینجا هستیم، ببینیم که امروز کیها چه کردن، چی میکنن، چگونه روزه خود افطار میکنن و کیها چه بگفتن دارن. ما در جاده سنگ تراشی هستیم، شهر کونه کابل و کابل قدیم. در که در این جهان صاحب پول است، حرف نامقولش در همه جا معقول است. بیچاره و فقیر اگر کلامش دور باشد گویند دیوانه و یا مجنون است. نه حتی دخترک هم از سراغ قلب است که حتی دوای زمره دو مشت من نخریدیم بلا. خدا که حساب میکنیم پیسه را چقدر خوشت میانه مزه میکنه. خوب اگرش را چکنی اخم کی میخوره؟ استاد معروف دیگه یکی از قهرمانای رشته بوکس. نوش جان لالا حافظ، نوش جان. باز موتی گپ میزنیم، خیر باشه. خدا کنه که به خیر گذشته باشه. چند لحظه قبل یک زلزله شدید بود دیگه. یک گذر تکانش زیاد بود نبود. خدا کنه که جای را تخریب نکرده باشه و همین فعلا دیگه من نمیفهم که تنها در کابل بود یا جای دیگه بود، مرکزش کجا است. خب به هر حال کمک دیرتر هم شروع کردم. خدا کنه که بتانیم همون وقت را که قبل از افطار است درست به تصویر بکشیم. ماندن نماشی لالا؟ جور هستی؟ قرار نیست؟ چی گپا؟ خوب هستی؟ خوب است. روزه داری نداری؟ نه والله. نداری؟ دو خیره. هنوز چند سال هستی خودت؟ یک دست. یک ده هستی؟ میبینی یک 4-5 سال دیگه هم هنوز مانده. ما را یک وقت میگفتن که قباز روزه بگیری کلان شوی که باز خودت بگویی این حال صحیح است. خب چی کده؟ اینی یک توفی کوچک از طرف ما بر. یک توفه کوچک از طرف تو با من؟ اوه بیشکت از خدا. اگه میره من پس برای تو بتون باز شد. نه هیچ امکان نداره. نه. حالی دیگه تو امکان نداره. حالی پیسه چیز از کجا کردی که خریدی؟ نه دیگه اونجا دکان داریم خیره. خب دکان داره؟ آه. فریمانی است خیر؟ قربان محبتت که دکان داره خیلی صحیح سگنه نمیگرفتم. بسیار تشکر. ولی تو صلاحیت داری که باز از دکان تو دان انرژی آوردی یا نه؟ آره
چرا؟ میشک خب چی کده دیگه؟ یک شیر میگفتم برات. خب بگم شیرم بگو. میگه در که در این جهان صاحب پول است حرف نامعقولش در همه جا معقول است. بیچاره و فقیر اگر کلامش دور باشد گویند دیوانه و یا مجنون است. قربان سرت. یادت بخیر استاد قائد زاده همیشه کلگ یاد گرفت از برکت خودت. بخیر باشی. بسیار تشکر. برو قربان سرت شد. او استاد گفت اگر کسی قبلا هم با او شعر آشنا نبود آشنایی پیدا کرد. من سالهای گذشته از او قسمت گزارش شروع میکردم. یک سلسله تغییرات آمده، پاککاری کردن این سرک. شکر خدا آل از سرک گوشه شدن و منتها یک تعدادشان هم نبودن. رشاد تصویر گرفته. سلام علیکم. خوب هستین؟ قرارست انشالله؟ نه مانده نباشی بدن. جور هستی؟ آرام هستم. چی کردی بدن؟ قرارست؟ شاید خوب است. بخیر است. جانک جور است. بخیر است. خوب هستی؟ بخیر است. جانک جور است. بخیر است. قربان سرت. از شما چی کارو باره یاد؟ از ما نمیشه شاگرد پاک و پاس هستی. شاگرد هستی؟ شاگرد هستیم. استادت کیه؟ استادمون نمودم از پیشگی از بله. والا خیمه باید قصر کتم استاد. برو پیش زمورت. بخیر باشی. اینان دانان وایستین؟ نام وایستیم. چی دارین تیار؟ آنها نباشی با کجان بخیر من قراری بار سالم دیده بریم. بخیر باشه ها شاید دیده باشه. باشه. خدا در تازه. بخیر باشه. خانم تو چا والا قراری است همه چیز تیار است. افطاری هم از بولانی هم داریم. دیگه هم تیار کرده بچه‌ها برادر جان همه چیز. والا دیگه دروغ نگویم در تو بایم جان بولانی پخته کردیم. یک شوقی هم تو بایم جان بولانی است والا. بخیر باشی. حالا در نانوایی خب بازگپ دایی است که او قربان سرت. تشکر. ما هم در خدمت. جان خان خوب است خیراتی است بخیر است جان جور بگه بگه کوکا خلیفه جان جور است انشالله خدا قربان سرت. افطار کردیم؟ نه ما خورد. بسیار تشکر. نه تشکر بسیار زیاد تشکر قربان من بسیار تشکر. خودت افطار کردی؟ خودت افطار کردی؟ نه بگی تو بگی. نه روزه و نماز همه ما شما قبول باشه. خیلی از وطندارا که بیرون از افغانستان زندگی میکنن گفتن که صدای آذان ما باید بشنویم که خیلی گوشای ما را نوازش میده و بر ما خوشایند است. یک روز دیگه به پایان رسید. رشاد جان چند تصویرم برای شما می داشته باشم. باز انشاءالله ما شما هستیم. میشه که تصویر اونجا را داشته باشیم. امی یک لقمگک هر چی باشه که بگیری یک کمک تا آدم دب میشه باشه نمیشه؟ نمیدونست است؟ روزه نه تنها که فایده داره ای بدن میگن پاک میشه نه بدن میگن میده. حالا ما اون روز گفتم جدا از اینکه دکتر صاحبای ما خصوصیات میفهمن از ما کردم همین که چیزی نمیخوری همین جدا هم یک رقم سفید شفاف میبره. و غیر از این دیگه روزا که پیش از رمضان ما هر چیز میخوردم یک رقم خسته و مانده منتها در طول روز آدم خوب استوار میباشه. باز هم افطار کرد هر کس هر گوشگک قرار میشینه یا چرت یا فکر یا گلاس چای میگیره که کیف کنه و مزه کنه.
اما اصل گپی است که باز کم باید آدم بگیره، زیاد نه. حالا دیگه خود از سر سرک یا پلیس سرک یا کراچی یک چیزی را میمانند. حالا شما را چطور مردم دمی کوچه پیدا بکنه که بیادر اینجا بیایه پکورا یا چیز بخره مانده نباشی بیادر؟ 25 نفر اینجا شریک است؟ نه خلیفه ما همیست. مانده نباشی. قراری است انشالله بخیر است. نه حالی نفر دور در حالا در میتی ها یک دوره در داده بودیش گل شد چرا؟ چی شده؟ گاز خلاص کنم. گاز پر کردیم برای گاز پر کردیم؟ خب حالا می کل کاره خودت است؟ نه خلیفه ما جنبی شریک ما هستیم دیگه. اونا شریک هم را شریک یک گاز در داده نمیتونه. شوخی کرده شریکش نیست رفیقش است. اما تو از نه؟ جان؟ استاد مومی است. استاد تو نمیاد؟ بله یا رئیس کلا. خوب شکر شاگرداش هستیم. صدر با مرا میته، صدر به هیل استاد میته. دیگه میگه خودش میدونی شوخی برات میگم. جدی میگم. در روزه. والا. دیگه یک تا دیگه هم کار نداری؟ چند بجه میایی؟ چند بجه میایی؟ 4:30 بجه میایی تو 11 شما پس 12 بجه میم تا نمیشام فیزیون 12 بجه روز. 12 بجه روز. خود دیگه نه یک 6-7 ساعت چون واسه خاص بیکاری چونه دیگه فیزیون دیگه خب 3000 کرایه خونه میتم 6 تا اولاد دارم و مجبور هستم کدام صدر بکتا می دیگه گزاران میکنم. به خدا قهرمان هستی. یعنی 6 نفر اعضای فامیل است. 6 تا طفلکای ما تا خودم 8 نفر. 8 نفر. 8 خانم کرایی. خانم 3000 کرایه. 3000 کرایی. یعنی 3000 که پیدا کنین یک ماه کرای خانه میبره و بس. دیگه باز دیگه خود دیگه چی کنیم دیگه لاس برسونه دیگه. عالی کالایی این میوه خشک این خرچ رمضان والا این چطور ما میشه؟ در خانه او را کشون فیصله کردیم تا که بود گفتم براتون آورده مال کنه صبر الله را کنه. قماندان کار نمیشه. نه برو خوب است که قماندان آدم باز. بودر کس ها. اگر نه کدام جنجال میشه. نه تا دخترک ما از سراقل بس که تا دوای زمره دو مشت من خریدیم بالا و در سرمیاشون رفتیم خب پس گمش که جواب دادم مورا دیگه باز کمیل الله مرا گفت بیا ما گفتم میایم در صدر پام 10 تا نان میشه اشکام آدم سیر میکنه یگان وقت بسیار سختی سر آدم میای آدم باید در برام بگیره فقط در برام بگیره به والا توکل کنه صبر بالا کنه پنج وقت نماز الله خودش میره بخیر باشید. عالمی امی خودت چند نفر گفتی هستیم که ما اینجا کار میکنه کتی بیاد؟ 2 3 1 6 نفر ماش میدی. چند پا؟ تو تا شاگرد داریم ما دیگه بیادرای ماست. خب اونا رو میدی پیسه؟ نه دیگه اون اصل خلیفه هستن دیگه. خب عالمی تو تا شاگرد چند میدی؟ یارو صدر بگی میتونی در روزه. در روزه. خب صدر بگی روزای به شمول روزای جمعه که این امروز جمعه است 3000 از وا میشه. ها 3000 نه راستی روز صدر بگو 6000 6000 دو نفر گفتی 2 نفر هستن 6000 از وا باز این آخر که رمضان شد شاید چیز دیگه هم کرد چون کمک کنه ایتونست که آره تو به نهایی لا کنه ما حالا این گفتی هم مردم ها همه کل خرچا از خودت هستی پیسه گازش و دیگه و سرمایه و کچالو و دیگه آها کلش از میشه خودم از یعنی تنها پکاوراز دیگه پکاوراس دیگه چیزی نیست جالب است خودش یک نفر 2 تا شاگرد داره بیادرایش هم هست دمی کوچه نمی کرایی را ماندن پکاورا پخته میکنن در لب سرک سودا کرده میرن یعنی اگر کار دل کسی شوه کار میشه باز یک تعداد کسای دیگه که مثلا سطح تحصیلی نایشان خیلی بالا کده خب اون مسئله یک اما اینی کارا را خلقل آدم میتونه که اون پیسه یک خرچ مصرف روزانه را بکشه بشه خوشم اومد خدا زیاد بده حالی چند دانه امروز در روز جمعه نسبت به 2 روز دیگه شاید زیاد سودا شده باشه چون کلگی در خانه بود نه امروز بازار قدر نبود روز جمعه بود که مردم قبیلو نمیبراید دیگه در روزهای جمعه گنگس گل قرای خواه دیگه اما خب گنگس و گلا باز یاد میبرن میخورن کای میخورن ولی که روز جمعه بود بازار از رز ضعیف بود وقتی ضعیف بود دیگه روزا خوب میبرن دیگه روزا خوب بود بخیر باشید ما رفتم با ما خدا برای جور کردیم برای ما دیگه بازی به 1 تا 2 تا نمیشه خاطر را پر کو که بازی دینار صاحب بیاره دیگه 1 2 تا نمیره برای شما نمیره با شما جور کردیم دیگه بان سرت یعنی پخته شو اس میگیرش با ما خدا میره ما رفتم میره خدا بخیر، خیر خدا. بخیر باشه نگنه چکنی هم به ما آوردن چکنی هم آوردن خب من تا اگر داغ بخورم کدام گپ نشه کم مونده باز داغ نقص نکن ها بچه ها جان گویی داغ میخوریم خیر یک میایم آمدم یک مزه میکنیم خوب بکنه شد چکنی اخم
کی میخوره؟ نه هست اکر ما بچی دیگه مرا کمر چه مسئله این چی رو هم بته چکنی رو هم بته شون آدم جا دانان گویی بته همین نصیب قسمت که چیزی باشه او هیچ پس شدنی نیست از او بچم نه اما تو نیست اکا جان حالا قسمت رو بدونه که هر جای کش کنه اونم سر روزی از بیاره خدا ما و خودت قسم میکردیم که می صدای آزان آمد دیگه یک رقم گم شدی که هیچ پیدایت نکردم والا میجا ما خود برادر جان یک دن همیشه یک دو سه تا خرما قایم بچه‌ها که خوردم دویده آمدیم همیشه ماتون بچه‌ها تا کار توقف کنین یک نمازتان بخونین بعد از دیگه یک اشکم سیر کردن نماز پیسه خو هر وقت است والا پیسه گم شدنی هم نیست رفتنی هم است آمدنی هم است اما یک ماهی است که قربان شوم که از پیش از نماز دیگه هیچ کار دنیا دیگه چیز نداره دیگه برادر جان پیشوی کنه یا دیگه کنه نام تو هم نگفتی نام محمد نسیم هستم از ولسوالی آخچه آخچه ایستی؟ بله از آخچه هستم تقریبا دیگه ما در دوران جمهوریت 22 سال میشه در سایه شور بازار هستم اینمی شهر کنه دیگه در شهر کنه هستم دیگه جای کابل بلد هم نیستم یک جایی که اگر میرم بگویم یک تکسی را دربست گرفته که نرم جایش بلد هم نیستم و نموجم میرم پس میایم لیکن دمی نایی اول دمی شهر کنه دیگه لگد کوچه به کوچه بلد هم هستم کار بارم هم همیشه از شکر اگر در موتر لینی بودی دیگه از او پس آوردن تا خدا میفهمه دیگه که پس آمدم نمیتونم با توکل بلد نه حالا شما برین کتش یک ذره بلد هر بسازین دقیقه بگم ما بیادرم میشه یادم خب حالا خب گفتم کتش برین بلد بسازین ایده شهر بازار نه جواب هستین دیگه یادم صدا کنه هر دقیقه بگم ما در خدمتش هستیم همین شهر نو کدام طرف است قخو میفهمی والا شهر نو تا مایده پیاده برو پیدا کرده میتونم تامش نزدیکش کردی مایده پیاده در موتر نه بخیر باشید بخیر خدا کم نکنه یعنی خیلی وقت است که والا خوشحال شدیم از آمدنتان والا برادر جان خیلی خوشحال شدم خدا شما را خیر بده هر لحظه بیاین خوش میاین حالا ما خب پکاوره خود سر هر دسترخوان است دیگه در جای از در رمضان منتها اینی را ما یک مزه کردم یک ترشیگه کام داشت یک مزه کام منتها نفهمیدم که چی است یا ما ایره به نام بایم جان بولانی گفته یک کمی روغندار کرده جور میکنیم اول خودش بریان میکنیم بعد از بایم جان رو میره بریان کرده خود بایم جان هم مندازیم یعنی تو لواب روغندار که میشه گرفته میایم قایم شاورتا میشه جان میکنیم تصویر از این اگر نگرفته باشی یک روز کسر ماش هستی باشه این مچی می روغن است یا از این جان از تا اساس اول بریان میکنیم بعد از ایره نه امی روغن از این گفتم او بدر والا سه روغن نباشه ما مردم هستیم دیگه ما مردم هستیم امیر روغنی نباشه هیچ دما کیف نمیکنه خوراکم یعنی که چرب روغن خور هستین دیگه خلاصه خب چربی خوشتان میاد که مثلا روغن دنبه باشه همین هر چیز یک بلس روغن در سرش باشه هم یکی دیگه ما 24 ساعت در سایه هستیم یگانه انسان که انرژی میگیره از آفتاب میگیره آفتاب ما نمیبینیم صرف همین روغنی است و شوری است و همین که میگیریم دیگه همین کم انرژی میگیریم در جان خود خلاص هم از آقچه هستی بله از آقچه هستیم این یا که هستن از همین روغن انرژی میگیرن بله پیش دکتر برو تو صحیح است قبول دارم آفتاب ما نمیبینیم اینه قصه بریم اینا ما شما پیش دکتر هم میریم یگانه انسان که انرژی میگیره از آفتاب است خب من میگم روغن میگی نه خور روغنی است که ما غذای خوردنی ما روغنی هستن کلا با شما بلد هستی بله شما رو مریض نمیکنه خالی یکی خلاص انت بگو بیاد چرا تو نمیگی که ما مردم آقچه هستیم روغن میخوریم جات مریض نمیشیم روغنی نباشه والا یک چیز را بخوریم همه تو بیمزه واری معلوم میشه در نظر ما اگر در خانه ما قدر روغن پرتد 3 نفر از خانه خاک کشیدن والا قابلی ما هم یگان شو یگان پس شوی میای یگان سر شو میای قابلی ما هم از همین که روغن نچکه هیچ مزه نمیده جو ان شاء الله که میایم یا نام خدا در کل شاگرد عاشق یادم از بیادر خواند ماست از قدم قایره و قشلاق ماست تقریبا 10-12 سال میشه قط ما خیسته و غلطیده است یادم هم از رقم یادم هم رقم است یادم از خمیرگری ماست خمیر میکنه یادم اینمی نانا را که میبینی همین چیزا که دیدی نقشه انداخته و راست کرده این نانا را برادر جان یادم نانشکنی میکنه یادم نانپزی میکنه این نان از دیگه نه دیگه میره سرش غیر شما مردم دیگه برادر جان نان و ازبکی ما مردم دیگه بسم الله کنین بخیر اینیام اینا
افطار کردن در داخل نانوایی اما تو یک جای این اما تو یک پتنوس در داخلش یک برانی یک نیم کیلو ماست 1 کیلو ماست یک کیلو که مقصد کمتر هم نوش داشتیم جان. بچه‌ها برادر جان. نوش جان بسم الله آقا کنید. اشراف کتاب بسم الله بگم برادر کنید. جان. بسم الله تایپ، کنید. تایپ. بخیر بسم الله باشید. کنید. مانده نباشی. سلام علیکم. قرار است ان شاء الله. جان جور بخیر است. هستی؟ جان جور است. مانده نباشی. جان جور. توفیق جان مارگیر هم میجاز اشاره کنه که بیایی دیگه این حتما میبینی. تو باش که نیمی لالا را گپایش داشته باشیم. کم نزدیک است. جان جور قرار است. است ان شاء الله. بخیر است. خوب است. چی خوب یک تیپ میزدی شازده. والا هم رقم بگردی خوبه. خوب است. همین رقم بگردی. حال ما چطور؟ ما همین رقم بگردیم یا اون رقم؟ هر کس استایلش. بیا پیشتر کمه. ما این رقم بگردیم یا اون رقم؟ همه هر رقم که دلت است. همین هر رقم که دارم. خوب است. جان جور است. نام چیزی؟ بشیر. بشیر جان. بشیر جان میگه فقط اما تو شاهزاده پاچام بلند همین قدم زدنش خوشم آمد. اینا دیدی که از کجا سلام دادم تو؟ زنده باشی. بخیر. باز نگویی که به خاطر توفیق سلام. نه گپ نیست. جور خواست. قربان سرت. منطقه میجاست. آینه میجه. چطور از فضایتان در رمضان؟ والا خوب است میگذره. بیخی. بیخی است. آرام. بیخی آرام. بیخی. حالا خب کل گپ دموز که آرامی باشه. بخیر. آرامی باشه بسیار. اگر نباشه باز چطور؟ نباشه دیگه هیچ گپی هم نیست. گال رام گپ نیست. آه. اطور از در هر جای دنیا که آدم باشه آدم فقط هم آرامی را آرزو میکنه. همین که باشه اعصاب آرام بود یک لامتر خوشکام میتونی باز فکر کنی که چه رقم پیدا کنی. بشه. میشه. کلوش دمی سر گرد. اینه اگر تو قصه نکردی من برات قصه کردم. صحیح است دیگه. نگفتی برو از طرف من قبول. و خیر باشی. این آدم گلیش از من چی است؟ همون مرده که چلنجی را قدمه ریبری نکردی تا بالا عالمه قمانده که من برم آدم از خانهش بیارم مرزی ها؟ همه تو کنم؟ مرد اخیر اگه تو یک ریبری میکردی که یک معلوم میکردی مرد اخی باشه هر کسی که باشه برایش احترام داریم چلن چیزی هست که باز اونمون را دیدن دیگه توفیق جان باز خود به خود نفر میگه که والا آیا والا ما برش روی هم کردیم قبول نکرده والا همین یک دفعه دیگه هم کتاب بود که گپ چی بود که باز ما بریم اونم آدم گفتم در بین برف چیزا میدارم تو برفای که گرم چیزا بود تو فایده نمیکرد من گفتم بیا بیادر ما تو میریم در سالن خو میکنیم در برف کنال او از غیر از ما پنشیر که معلوم شویم کدام ما برنده است کدام ما بازنده قربان که سرت شم امی هر چی میکنی امی ولایت نبیاره بین امی هر کار میکنی اما ترس خوب ولایت خدا میگه ولایت بین نبیاره پنشیر قربان فقط بگو از افغانستان هستیم رقابت میکنیم که تیگی دیگه خود حالا سوال قبول نمیکنه در خانه در مار میگه در گشتم میگه در چی میگه در برف هم که قبول نداره در خانه گشتم میریم در خانه مار میریم در خانه زنبور شور تو خوبی از خود از این بلد است توفیق مارگیر این نسای که واسه که بگی بیا کار یک چالش دیگه میگم یک مار گشتم بی برو بخیر باشی خدا کمت نکنه سرفراز باشی خوشحال شدم از دیدن خب شما خوب هستین بشیر جان گپ زدیم کتش قصه کردیم همین تصویر در روشنی حتما رشاد جان برای شما داشته کمی سرک شور بازار هم چقدر خوب تغییر کرد نه جور شده صاف پاک موترا رفت آمد میکنه اونم یک تغییر بسیار خوبه که در اینجا آمده دم اشاره کنه اینمی سرک شور بازار است که به خود چوک وصل شده یگان کراچیک هست مثل سالهای دیگه بی‌نظمی و اینا نیست که ما سال قبل اینجا آمده بودیم به خاطر تایید گزارش سابقه و قدیمی اشاره کنه السلام علیکم ان شاء الله کلاگی جور است خوب هستی بخیر چای هستی بولانی هست به خدمت خدا کمت نکنه بخیر باشی افطار کردی شکر آسف خداوند تو را جور داشته باشه زنده باشه با عزت با شما یک جای از این منطقه هستی نعمت بامیان هستم که همینجا میشینیم از بامیان دمو جایی که حالم خنک است حالی هم خانه زمستان بامیان چند ماست 6 ماه 6 ماه 6 ماه از کابل چند ماست یه زمستان نداره 2 ماه 1 ماه الا باشه گرم است اونجا 6 ماه فکس برف است 6 ماه هر سال 6 هر ماه سال 6 ماه در هر سال رمضانش کدام وقت در گرمی آمده اگه باشه در بامیان دیگه کلش در اخیر همون 10 روز که پیش می هر سال دیگه تو دور خورده میره هر جایی که باشه خب یعنی در دعوای گرم آمده رمضان در بامیان خب کدام دفعه یک آمده باشه نه زیاد نه زیاد نه
حالا خیلی نمی سردی حالا خیلی اینجا گرم است اونجا سرد. اونجا بسیار سرد است بسیار. برف هست هنوز؟ برفای شب نشده؟ نه چا خونی. بخیر باشی. اینجا دیگه خیلی بیخی برای تو تابستان است دیگه بهار است. کابل. کار خدمت نیست. برو با عزت باشی. سلام برادر. مانده نباشی. خوب است ان شاء الله. قرار است. جور هستی؟ خیر است. خیر است. کلای رمضان ان شاء الله. خوب است. لاغر خونه شد. بایلا. نه بخی باتاب است ان شاء الله. خوب است. دلم جمع. صد شما بخی مت دل جمع باشه. تو دل مرا نپرد کنه هزار انگیزه. نه هنوز شروعش است دیگه. هنوز چیز قدر تاثیرات نمیکنه. به شک بخیر باشی. خوب است ان شاء الله. شما خوب هستید؟ رمضان بخیر. قربان شما بخیر سلامت باشید. شما خوب هستید؟ ما افطار کردیم اینم تو قصه کردم میریم. ما گت ما میری بیا قربان بیا خانه غریبانه داریم بریم طرف ما. خوش باشی بارا. بخیر باشی. تو باش که این بچه می گپای ما را گوش داشت. بیا تو در پالی میاد. بیا که ما می آدمایی که ببینیم کار کنه باز حتما که تزو قسم میکنم به خاطر از اینکه ببینیم که چی کده چه ما یاد بگیریم چه ما درس بگیریم. نکو بچه خنده نه تنه مانده نباشی. نباشی. نامه که چیز؟ احمد زای. اونی چیت میشه؟ بیادرک. خوی بیادرک است. چطور هستی؟ افطار کردی؟ تو حتما هم 10 بجه روز افطار کردی. ها؟ خدا حالا خو هر کس هم دنیایش. احمد زای. چی کردی؟ چی آوردی؟ چی سودا میکنی؟ بولانی آورده. بولانی آورده بودی؟ دته که تا بخورید؟ نمانده؟ یک دانه مانده؟ خب مرم یک دانه را. همون نصیب قسمت. هم نصیب قسمت بود. انجینر صاحبی را بگو که گشنام شدی من میفهم. نوش جان. من هستم خب بوده صاحب هست بچه یک کمک که طرف ترستا چه آفرین که خوبش معلوم شوین صحیح است اوجا. احمد زای از خانه بولانی آورده است. چند نانه پخته کرده بوده امروز که بیاری سودا کنی و کی پخته کرده؟ مادرم پخته کرده بود 20 دانه. مادر پخته کرده 20 دانه. دانه چند روپیه سودا کردی؟ 10 روپیه. چقدر مصرف کردی سرم 20 دانه بولانی؟ در خانه آورده بودم 400 روپیه پس. خب 40 دانه را اینجا آورده بودی با سودا کردن؟ نه 20 تا شب پیادرم بود 20 تا. و هم سودا کرده از او خبر داری نداری؟ ما اصلا نه خبر. هر روز دیگه پیش از افطار 20 دانه 30 دانه میارین. خب حال پیسه مایسا نقد شد دیگه. اون پیسه را هم جای صحیح نماندی. میبینی؟ اونو را در جای ماندی که او را کدام تا از پیشت نگیره. نمیگیره. صحیح است؟ آفرین. سعی کنین ما به همسن سالای احمد زای میگم. اگر روزگارتان بسیار خوب است خونه صحیح است قبول. اگر نه که مثل احمد زای باید کار کنی. حالا ما هم کار میکنم اینی کار وظیفه مثل احمد زای بودم سودا میکنی یکی نفر دیگه کراچی اونمو رو صحیح بکنین. میگن همین آوازی کردن که رفتی دیگه خودت هر نکنی. نه سم صحیح دیگه دم دریا آوازی بکنی. این زحمت کشیده امروز هم اون پیسه کار خدا گرفته. خدا که حساب میکنی این پیسه را چقدر خوشت میانه مزه میکنه. نمیکنه؟ از اولی قفل دست است نه؟ آفرین. اینا کوشش کنین مثل احمد زای باشید. اینا لگه میری خانه. حالا از پیسه باز کدام چیزی به تام میرسه؟ میرسه. چندش میرسه؟ 20 روپیه میرسه. 20 روپیه میرسه. به خاطر از اینکه بچه زحمتکش هستی برو پیش انجینر صاحب که ما بگویم یک چیز خرچی هم بتیتا. صحیح است؟ که باز بخیر صحیح کار کنی تا همین ختم رمضان. قبول است؟ بله. بخیر باشی. اونو آدم دیدی اونو که میای آنا. برو پیش از همون برو من میگمش. برو. امیره یک بگو. برین دیگه خداحافظتان. خوشحال شدم مزیدنتان باز میبینیم ان شاء الله. این تعمیر سابقه شهر کونه کابل در زمانی که ما ایره میبینیم این بچه یک گپ فامیله مرا خنده میکنه. خب ایره که میبینیم دیگه فوراً مستقیم ما تو میریم طرف چی؟ طرف ای که ما در شهر کونه هستیم. در این راسته هر سال که من میامدم در همین قسمت مرعی جان بود، استاد معروف بود. همونطور است نه؟ توریالای جان است که در این قسمت است. بیاییم که از این میدوز شروع کنیم اینم تو بریم دیگه بازو طرف ببینی. صحیح است؟ خب جان حالا این همه رایم بند شد. نام چیست؟ عمر. چی کردی خودت؟ ما اینجا بولانی فروشی. بولانی فروشی چند دانه آورده بودی؟ نه
20 دانه اولاد. حال چند دانش مانده؟ اولاد ما چه چند دانش؟ چند دانه مثلا؟ زیاد مونده. چند تاش سودا کردی؟ یک 3 تاشه. این چیت میشه؟ این بچه مامان. کت تو یک جای؟ آفرین. چند تاش مانده؟ زیاد فش مونده. آقا حساب کن نه دیگه خور. 101 تاش. 101 دانه مانده؟ زیاد مانده؟ خب خیلی یک کار کن خدا کنه خب برو اونجا پیش انجینر صاحب این بولانی ها را کسی که گشنه بود خرید اونا باز انجینر صاحب بس بر از اون بولانی را متبطه باز پیسه شو میده صحیح قبول است؟ قبول آفرین برین کسایی که افطار نکرده کسی که گشنه است اگر خورد است کلان است خیر یک کار کنیم ما چیز دیگه خاص ما ساختن است همه کمی کنیم که مقصد کار از اونها شود حال سابق که بود یگان را رویان بود در اینجا منتها حال امو هم نیز ما باید از جوی تیر شم بیاییم که خیر اول توریال جان ببینیم که همین استاد معروف هم نیست و فکر میکنم یک زنگ منگ برش بزنن تا که میرسه باز انشاءالله خبرش میگیریم صحیح بیاییم که اول همین توریال جان ببینیم ما پیشتر پرسان کردم گفتن استاد معروف نیست تا که از خانه بیاید ماندانا باشی بیادر اویس انشاءالله جو راستی و خیر راستی چیال داری کلگی خوب است روزا تبریک باشه بیادر رمضان مبارک بیادر یعنی نگویی که این دفعه وقت آمده این مدیده حالا شب بیخی نه وقت آمده نمیشه هم یک نظر فکرم شد که بیادر دست نمیرسد نه نام خدا میشام که میشه بیروار زیاف میباشه بیروار زیاف میشه مگم دیگه سالا در اینی وقت نمیدگاه کلش خالی می بود حالا مگم یک ذره است یا که پختن از یاد کردی یا که بیادر میمانه یک چیزه حالا یک دیگ زیافش کردیم دیگه یک دیگ زیاد یک دیگ زیافش کردیم مردم بر آمد که چرا زیاد پخته نمیکنه باز از اون خاطر زیاد کردیم باز مردم خوب است میخورن وقت شب میخورن از این که مردم نخوره اون خوب است که بخورهش کم سیر یک رمضان است توریال جان کس کونکار همی شور بازار است از پدر کلان نمیشه چی چیزا داریم بگو دیگه اینا لالافیز دیگه در رمضان فرنی می باشه ترشی می باشه مربا می باشه دیگه ترشی اوری خودمون مندازیم در خانه آلو بخارا رو خودمون پخته میکنیم یعنی مربا فرنیس از خودمون دیگه شیر است قیماق است مسکه است پنیر است روغن زرد است تخم وطنی است یعنی این چیزا موجود است که فعلا در دکان ما دیگه چی باشه برای کلش انرژی شیر من بخوای پیدا میشه با شکر از اونم مشتبه بچه ما در کوچه تک خانه چندوال دکانش است یک روز برنامه رو بخیر سرش میری دیگه کدام روز سفیز جان خلاص بچه واسه مشتبه اردیش هست اردیش هم بچهای از مال خدا بود خدا کارا رو کلان نه دیگه ان شاء الله خدا کار در دست خود گرفتیم آخر جان اونم چیزایی را که گفتی یعنی هنوز هم داری تا پس شب هم هست اینجا تا چند جواز میگوشه ما تا 8:30 تا بعد از تراویح هستیم دیگه 8:30 9 بجه باز دیگه بعد از اون مردم سیکین میشه حفیظ جان خسته میشه دیگه آدم خدا شیر هم کم باشه که تا اون ماده میرسه از اون بالا شیر فرینی در سودا خواست 1000 بار شکر از دیگه کلش میگی یک 400 کیلو شیر میشه ان شاء الله 1000 باشه خدا زیاد کنه حق پس شب دیگه مردم وقت میبره نه والا فرنی نمیاله مردم میبرن حالا یک تعداد مردم ها میای فرنی میبره بیشک بعد یک قاش خوب بخوره که نمود چیز برای والا با فرصت میگم بخورم که اگه تو بخورم اما تو یک چشک میگیرم باز دیگه ان شاء الله یا باز تو نمیشه دیگه که باز ما که باز نفر نگویا که دکو ما که پس شاو نبرم نمیشه بس نه بس است دیگه رقم فیلمی سفیز جانی خالص شیری گویسته بیشک والا بیشک بچه بچه پاس باشه نه لالایم بره تو تفدار من فرینی که گرم نباشه باز مزه نمیده لالا فیس آلو فرینایی که در خانه جور میکنیم که زو فرق میکنه تو رو بخو باز خودت مزهش هم میفهمی چی دقیقا اما قصه چیز از نه خدا غریبه که میتونه بیا بخور سعی کن بخو بگو مزهش هم بیبی من میگم مزه میده اینا خب بیا بخو دیگه شد یک پلاستیک بردی که خانه میبرم دیگه کاز لالا فیس من بچه ها را ببینم خوشحال شدم خیلی لالا فیس زیاد تشکر قربان سرت
آقای دیگه مربوط خوراکش از فیصل جان گفتم دکان کلان شده برو سعیز این از بیری بارک اگه آدم من چشمشی سوال میگم دوست آشنا رو بیادر در خارج کشور کلش سلام میگم از یک سر کمی دوستایی که ما رو میبینه کلش سلام از اینجا برش رمضان تقدیم میکنیم برشان عزت باشین بخیر باشین قربان سرتون قربان صحتت. حالا این باز این رای مرا بند کرد این نفر سیوم است من بولانیشو سودا میکنم قربانتان شم برین اونجا پیش انجینر صاحب باز بخیر من کار خلاص کردم ما شما هستیم آفرین قربانکت شم بخیر باشین استاد السلام علیکم و رحمت الله جورسی بخیر جان جورس حالت نگرفتیم نبودی استاد گفتن خانه رفتی این از خانه گفتم بگویش که یک چکر ببینیمش که سال دیگه سال ملامت نشم با رفتیم در نماز از نماز برآمدیم اومدیم خودت دیدیم باش که مثلا سعید هم سر پرچال بالاشم این همیشه باش اما نه نمیشه قراریست باش که یارا رو مدودم نبودیم ما گفتم تبدیل شده نفر جان چرا بخیر همیشه بیخی بشینیم باش که باز نشم معلوم نشه میشه خیر دیگه بیشی استاد جان تو نه ما استاد هستم ما استاد هستم نه دیگه گار ما جور شد استاد میروانی والا اینجا چقدر خوب جایی بوده اینجا که میشینی باز دیگه خوشت میاد که یک چیزی باشه سودا کنی که پیسا هم بیاد بله استاد معروف حاجت معرفی نیست دنیای ورزش افغانستان میشناسش دیگه حالا چی بگم میگم این چیزی که عیان است چی حاجت به بیان است استاد معروف دیگه یکی از قهرمانای رشته بوکس قربانت حفیظ جان درست است بله اشتباه نکردم نه یک زمانی که در غازی استادیوم مسابقه میشد ما چون بودیم نبودیم والا قسم میکنم خب من بودم خرد بودم باز پسانای بله همو جوش خروش همو 6 تنای مردم دمو کتارا بله بعضیا باز داخل میدان و توشک که میماندن بله ای استاد همو وقتا رفت بله والا خب یک دوره طلایی یک وقت بود که ما ورزش میکردیم دیگه سال 1358 که در این مسابقه کردیم تا سالهای 1368 بعد از او با بوکس ودا کردیم باعث ترینر شدیم ترینر تیم ملی افغانستان که در چندین مسابقات خارجی ورزشکارها را بردیم اشتراک کردیم و فعلا هم به صفت سرمربی فدراسیون ملی بوکس افغانستان هستیم که دستاوردهای بسیار خوبه بسیار ممتاز در رشته بوکس افغانستان به دست آوردیم. بشک یعنی هنوز هم پرچم رشته بوکس افغانستان هم نگاه کردین دیگه بله نموندن که رشته آستاستا مزهش بره از چند پیش از قهرمانی آسیا با کشور سریلانکا 5 ورزشکار اشتراک کردیم که در 5 ورزشکار 3 مدال نقره 2 مدال برنز با کشور دوباره پس گشت. مبارک باشه استاد شما کلتان افتخار هستین به این وطن سلامت ما باید قدر شما را بفهمیم سلامت باشی اول خب باید حفیظ جان فراموش که خودت بازم در ماه مبارک رمضان خوش آمدید میگیم شما تو را غیر در ماه رمضان که گیر کنیم در دیگه وقتا هیچ گیر نمیگی دیگه استاد تو راست که همین خوش آمدی هم که نگویم همین بغل که میشیم دیگه اونمو خوش آمدی است دیگه سلامت قربان سرت اون محبت خودت است سلامت باشی بخیر باشی استاد اینمیجا فقط همین هر وقت بیایم دیگه خودت که یک بار نبینیم میگم گزارش بخی بینمود است سلامت باشی لطفت است مهربانیت است ما دوست داریم نه تنها ما که همه مردم سلامت باشی بخیر باشی اینی شاهزادم نام خدا اونو آدم این شاهزاده کس از همه دور که دیدم نام خدا کوشا را میبینم باز ما دیگه که باز ایقا خوش میشم میگم که اینا از دنیای ورزش هستن بله همیشه گپشان از هموجه ورزشکار هستن حالا خونه یگان گپای دیگه تشویش‌های طرف است سر جزئیاتش نمیریم نمیخوایم گپ بزنیم که جوانای ما چی میکنن چی نمیکنن باز من خیلی خوش میشم بعضی کسا را اگه بفهمم که ورزشکار است خب میفهمم بعضی کسا را که از همین گوشه‌ایش بفهمم باز بیخی خوش میشم میگم بله این ورزشکار است این کدام کار دیگه خود نمیگه بله توریالای دیگه زبان خودش میگه چندین مسابقات کرده توریالای جان هم میگه اینا بگویا سلام علیکم خوب هستی و بخیر خوش آمدید به شور بازار اسمت توریالای است یک تن از دکانداران شور بازار یک تن ورزشکاران شور بازار بشک یعنی ورزشکارا کلش که سر کارش که لبنیات است والا لبنیات همین غذای مکمل ورزشکاراست که شامل پروتئین است دیگه میشه
کدام شکر بیرون هم رفتی نرفتی؟ نه والا کلش داخلی بوده؟ داخلی بوده. میری بخیرم تو ما را بگو که ما خبر شیم که اگه خواست خدا باشه چرا نه. استاد ما را خبر کنیم. بله حتما دیگه ما بس استقبال به آمادگی داره بخیر دیگه. به شک ان شاء الله. نگفتم لبنیات در کوچه و پس کوچه اشاره کنه ببینی که می لبنیات حرف اول میزنه. بله. در جای کابل نخود دیگه باشه. والا خواهد ولی شاید مرکزش از دیگه. از همین شاید دوباره که مرکز لبنیات است دیگه مردم از بسیار دور جایا ایجمن به خاطر که لبنیات. خوشحال شدم استاد از دیدنت. رمضان خو بخیر نگذره. ما مردمای سابق قد تجربه رمضان دارن گالیز دیگه. جان قربان سرت والا اونجا فرینی داد اینم تو وطنی او آدم تو کاتام تو تا کدی خورترا کو ایزره کم خورد پیشتر گفتم مسئله چی وارس نیست پنیرم دیگه ایجا دیگه فقط همین لبنیاتش بگی و بخور دیگه چیز نگو بله نه بخیر دیگه جای لبنیات است. استاد مزید چک زده می سلام نکنم. نوش جان. تو خدا پایی راست. نوش جان. بخیر باشی. نوش جان لالا حافظ نوش جان باز موتی گپ میزنیم خیر باشه. او در بان که والا میرا بخوریم. ما گلاب میکنیم پیش بیننده خو. اینه من هیچ خیلی نمیخورم تو اول گلا را که میای ما 2 ساعت هم تو چشم برای تو استیم 12 ساعت به خاطر خدا روزه گرفتیم امروز 3 ساعت به خاطر تو دیگه ما یخ کردیم فامیلی تا که تو آمدی خیر باشه نوش جانت بیا با خیر بیا قربانه که چم یام یک ارزش است یام یک ارزش است یام یک محبت است بچم کی محبت ها را کجا باریم او بچه فرق سر خو گفتیم تاج سر دیگه چی بگوییم ها سر چشما قلب پر شده شدهش بخی پر شده همه قلب بخی پر شده کتی محبت ها دیگه جایی نیست والا چی که کنیم که شما بازم کم است یک فامیلی شما تاج سر ماستین نه نیست دل ماستین فامیلی خو مگم شما در حق ما به انصافی میکنیم منتظر میمونیم ما خو نگو بدر کوچه کلگی مرا میبینه مرا ملامت میکنن نگو یا از محبت مصطفی دیدم که دوست داریم بسم الله کنیم که یخ میکنی یخ باش نمی لغمه را بگیریم باز ما تو میفهمیم تو خب پیش از اون گفتیم ما بعد از لغمه باز بسم الله الرحمن بگی تو ننگیالا جان ننگیالا جان حاجت معرفی نیست دیگه شار کنه که بیای میدن لسته است واه چی هستی بیادا؟ ملافیزی مقدم است نام یک نفر هم مقدم است نه نی گوشت مقدم است پشت مغز خلاص کرده بودیم باز مقدم برد پخته که مقدم است که دنبه بانجان می مقدم کدام جای از زمین گوسفند است از گوساله است همین قسمت های گوساله است همین سر ایران مقدم است گوشت کباب است اصلا تو کجا مرا اون نام را یاد دادی تا یاد میگیریم ان شاء الله دیگه دفعه آمدم دفعه مقدم یاد گرفتم اینم حالا باز پیش قصابا که برم چی بگم از کجاش گوشت بده بگم والا گوشت دیگه نظر به پختت است که چی پخته میکنی اگه قابلی پخته میکنی مایچه بگی شروع میکنی کمر کفاف میخوری مقدم کفاف یا کباب خو ایرانیا کفاف میگن اینجا قصابی شفیق جان و این لالایش اشرف جان اون لالا یکم که شاگرد است دیگه شاهزاده باری است که شاهزاده باری تام خوب هستی الحمدلله لالا حافظ کل زحمت دکان سر میبری سر جمی سا بچه زحمت کشید امیرم زحمت چه کشیده به شک مزدار از حال ممیم گپ دهی است که اینا همشان شوخته هستند در کل همین قصابا همیشه شاد رویه میکنند که مردم مترست شوخته یگان مذاق نکنی خو امروز هم بگانه میشه نظر به روش مشتری باید ما کش اخلاق کنیم به شک است والا میشه فقط نگفتی کجاست والا خو یک عادت داره که در کنار فامیل خود که افطاری رو نکنه هیچ مزهش نمیده عادت داره یا اصول نه عادت هم داره خو باز اینجا در خانه باشه بهتر است اصل گپ بگو اصل گپ است که والده صاحب زیاد دوست داره پیش از اون پیش میباشه مادر خود نه حالا صحیح شد اصل گپش پیش مادرش هم قصه قماندان نه قماندان تو ما هم استقلالیت تا گرفتیم معلوم میشه والا از من دیگه از خانه که در بیرو تگذار ساعتم تیر میشه
تبت خوش می تب خوش می باشه. اشرف جانم شوخته از به هر حالی صد نشه بسم الله کو این خو گفت که چی داشت ده چی انداخته بود مگم از اینکه منتظر مونده زیاد ببخشید من بسیار زیاد معذرت میخوام هیچ گپ نیست. نشاط کنک نمیفهم محبت است. اما اول گزارش گفتم که یک تک عشق میباره از این بخش کابل، از این منطقه کابل، از این شهر کنه کابل، از کوچه کوچیش. دیگه چی بگویم دیگه صحیح؟ بسم الله کن. ننگیالای جان آقا میشناسین؟ ننگیالای رمضان بخیر میشه؟ بخیر میشن. بخیر میگذره؟ بخیر باشه. لاغر نشدی؟ نه ولی دیگه سر ما تاثیر نداره باز یاری بگو یک چیزی که باز بانه همونجا یاد بگم دیگه چیزی که تو گفتی استاد دیگه نه استاد که باشه شاگرد دیگه یک چیز میکنه همیشه بزرگی کردی در کما بسم الله کن یاد پارسال بخیر دامینجا رشته بودیم نه یادت است برنج دم پخت چای صبح که بود نه باز یک کس برای ما ناتام خان نه رمضان هم رمضان 27 بود شوید بود شوید بود عمر است که مگذره نه سی شما یک سال تیر شد خیر باشید نوش جان ساعت ما خو 7:30 است هستی چند بجه است میگم از ساعت خدا ناوردیم و بالاخره که رسیدیم به پایان گزارش ویژه افطار در وطن ما در روز سوم ماه مبارک رمضان. طاعات عباداتتان به درگاه حق قبول باشد. ما را از دعایتان فراموش نکنیم. رمضان است فکر آدم نمیشه اگر کدام گپ ما این طرف میشه. به بزرگواریتان ببخشین، کمی و پاستی ما را ببخشین. آدم گنگس میشه، چشمای آدم یک رقم میشه. تو پتکی امروزی بچه میگه چشمایم بلبل میکنه. خب ماه مبارک رمضان است، آدم گشنه نشه، تشنه نشه، خب امکان نداره دیگه، خب ثوابش دمون است. ولی پروردگار توفیق میده. در هر حالت شرایطی که رمضان به پروردگار توفیق میده. به هر حال کسایی که امروز روزه گرفتن عبادت کردن خوشحال شد. کسایی که غافل شدن 27 روز دیگه داریم. از 27 روز دیگه باید استفاده بکنیم. از ثانیه‌اش تشکر قلباً تشکر میکنم از تک تک شما که گزارش‌های ویژه شب اول دوم ما را دیدید. از سر زیر زمینی از شهر نو. کامنت‌های همه شما را من خواندم. بعضی اوقات شما هم مثل من خیلی ناراحت میشین بعضی موضوعات سوژه ها را که میبینین در گزارش، ولی بخ پروردگار خدا بسپاریم همه ما و شما. پروردگار بینا اصلا چیزا میبینه. حال دیگه یک رقم سرکات چوب کچیری دیگه هر کس هم هر گوشه در خانه یا گیلاس چای یا به خود میرسه که تا پس شب که با سحری بکنه فردا خوبتر بتانه روزه بگیره و عبادت بکنه. این بود گزارش امروز ما. تا فردا و یک بخش دیگه از کابل افطار در